وقتی که صحبت از جنگ و صلح می‌کنیم به هیچ وجه منظورمون اون معنی و مفهومی که در حیطه باورهای انسانی به عنوان جنگ و به عنوان صلح شناخته میشه نیست. این که ما بخوایم جنگی رو در همون تعاریف تأیید بکنیم یا محکوم بکنیم یا صلحی رو تأیید و یا محکوم بکنیم به هیچ وجه در این صحبتی که میشه جای نداره. ولی که اون چیزی که اینجا مورد کندوکاو قرار میگیره اینی که اصولاً ماهیت و جایگاه جنگ و صلح در حیطه باورهای انسانی چه هستش و اینکه چگونه این ماهیت کیفی در چیستیش و در جایگاهش پدیده‌ای به نام انسانیت رو به وجود میاره. مسلماً تاریخ انسانیت تا اونجایی که به عقب برمیگرده هیچگاه از اون چیزی که جنگ و صلح در همون باورها پرورانده شده خارج نیست. شما اگر که به خودت به عنوان کسی به نام خود به عنوان تو نگاه بکنی، اولین سوالی که باید از خودت بکنی اینه که آیا شما در صلح هستید؟ آیا در طی دوران آن چیزی که زندگی شما نامیده میشه آیا پدیده‌ای به نام صلح وجود داشته؟ صلح در این کیفیت که اصلاً جنگی شناخته نشه. به طور حتم جواب منفی هستش، چرا که حتی اگر کسی به نام شما به نام تو مدعی این امر بشه که من در صلح هستم، برای اینکه اون صلح فهمیده بشه باید به طور حتم و اجتناب ناپذیر جنگ نیز همزمان با همون صلحی که در اینجا مدعی میشه شناخته بشه. یعنی صلح در همه فهمش نمیتونه خارج و جدا از جنگ باشه. پس صلح به عنوان یک پدیده مجزا از جنگ وجود نداره و چون صلح نمیتونه در خارج از فهم جنگ به خودش فهم و باورمندی بده، پس صلح حقیقتاً در حیطه انسانیت جزء جدا ناپذیری از ماهیت کیفی و وجودی جنگ هستش. به عبارت دیگر صلح بدون جنگ نمیتونه کیفیت وجودی در حیطه باورهای انسانی داشته باشه. پس صلحی وجود نداره. صلحی که بتونه بر پایه خودش استوار باشه و هیچ گونه ارتباطی با جنگ نداشته باشه و بیگانه با جنگ باشه قطعاً نمیتونه وجود داشته باشه، چون اگر وجود داشته باشه دیگه نمیتونه خودش رو به عنوان صلح بفهمه، برای که یک امری جدا ناپذیر از کلیت هستی میشه که
به دنبال هیچ گونه فهمی و هدفی در رسیدن با اون چیزی که صلح مینامه نمیتونه باشه. پس صلح همون جنگه. اگر صلح همون جنگ هستش و این جنگه که در تقاضا و هدف رسیدن به صلح در ذات وجودی خودش هست، این نشون میده که این هدف زایی، این که ما باید به صلح برسیم، این هدف زایی هم به گونه‌ای خود تجربه ساز جنگه. یعنی این تقاضا و این خواسته که باید در بستری جنگ به صلح رسید، این به واقع یک سیستم مکانیزم تجربه ساز در واقعیت زایی و تداوم و تحکیم جنگ هستش در آرزو و امید رسیدن. اینکه همواره ما در آرزو و امید رسیدن به آرامش و صلح هستیم. اینه که این امید و این آرزو در رسیدن به اون آرامش و صلح همیشگی است و هیچ وقت هم به پایان نخواهد رسید و هرگز هم به اون هدف غایی نخواهد رسید. چون اگر که این جنگ بتونه در اون امید و آرزوهاش به اون صلح نهایی برسه، به طور حتم خود جنگ برای همیشه یک بار و برای همیشه نابود میشه و دیگر اون تقاضاها و اون امیدها و اون خواستها هم نابود میشن و در این نابودی به طور کلی پدیده‌ای به نام صلح هم دیگه وجود نخواهد داشت. پس کیفیت وجودی انسانیت در باورسازی پدیده‌ای به نام خودش، در اون باورمندی خودش که بگه این من هستم که در آرزو و امید رسیدن به صلح هستم، این نشون میده که جنگ کیفیت اساسی، بنیانی و اجتناب ناپذیر انسانیت هستش. این که تضادهای لاینحل همیشه در اون به ظاهر دو قطبی بودن باید وجود داشته باشند. به واقع دو قطبی وجود نداره. اون تضاد لاینحل یک پدیده است. منتها برای اینکه اون امید و آرزوی رسیدن به چیزی غیر از اونی که هست باشه، برای امید و آرزوی رسیدن به صلحی غیر از اون جنگی که هست باشه، باید همیشه در اون دو قطبی حرکت بکنه، جنگ و صلح. ولی حقیقتاً جنگ و صلحی وجود نداره، بلکه اون چیزی که هست فقط و فقط اون ماهیت وجودی فکر در ساختن انسانیت در اون تضادهای لاینحل در یک واحد بسیار منسجم و همخوان هستش. پس اگر صلحی وجود نداره، وقتی ما صحبت از صلح میکنیم، صحبت از چه صلحی میکنیم؟ اینجاست که واقعیت انسانی، تاریخ انسانی نشون میده که اگر جنگ ماهیت پایه‌ای و اجتناب ناپذیر انسانیت هست، اون چیزی که ما صلح مینامیم در واقع یک وقفه موقتی در تجربه شدن خود جنگ در ایده جنگه و اون در واقع هیچ چیزی جز یک آتش بس موقتی نیست. پس آتش بس صلح نیست، چون صلحی وجود نداره. آتش بس همون جنگیه که در اون حرکت‌های موجی خودش بالا و پایین میره. آتش بس پایان جنگ نیست. آتش بس ادامه جنگ در فرم‌ها و اشکال گوناگون دیگر هستش. پس به واقع آتش بسی هم به عنوان اینکه به جنگ پایان بده وجود نداره و این کیفیت همه انسان هاست. مهم نیست که
شما ایرانی باشی، شما اسرائیلی باشی، شما آمریکایی باشی، روسی باشی، چینی باشی و یا متعلق به هر فرهنگ متفاوت و گوناگون دیگری باشی. آن چیزی که مسلم هست، همه ما در ماهیت جنگ و تضادهای لاینحل حرکت میکنیم. چون اگر ما در جنگ و تضادهای لاینحل حرکت نکنیم، نمیتونیم باوری به نام انسانیت رو در اون چیزی که خودمون درش ساخته میشیم و واقعیت پیدا میکنیم اصلا به وجود بیاریم. این جنگی که ما رو به وجود میاره، این جنگی که من و تو رو در هر رابطه‌ای میسازه و این جنگی که به من و تو واقعیت میبخشه به عنوان کسی که آگاه بر خودش هستش. این ذات و ماهیت انسان در همه افکار باورساز خودش هست. این ماهیت کیفی انسانیت هستش. شما اگر به خودت رجوع کنی، هیچگاه در صلح و آرامش نمیتونی باشی. برای اینکه فکر بکنی که حتی داری فکر میکنی و حتی که هستی، باید در تضادهای لاینحل و اون نگرانیهای همیشگی و یا اون جنگ دائمی حرکت بکنی که همواره اون جنگ برای اینکه خودش رو توجیه و تکرار و تداوم بده، باید در آرزو و امید رسیدن به صلح باشه. صلحی که وجود نداره، در واقع اون صلح سرابی است که همون جنگ رو ادامه میده و آتش بس در این رابطه هیچ چیزی جز همون جنگ در مراحل مختلف تداوم و حرکت خودش نیست. پس آتش بسی هم به اون شکل وجود نداره که بگیم که حالا این پایان جنگ. این تضادها باید لاینحل بمونن. تاریخ انسانیت این گونه هستش و اون چیزی که همواره باید مد نظر قرار بگیره در حیطه همین باورهای انسانیت، در حیطه هویت ساز یک ملت، در حیطه بقای هویتی و موجودیتی یک ملت در باورهای ساخته شده خودش و باورهای پرورش دهنده خودش، اینه که همواره باید جنگ رو به عنوان اصل بپذیره و در این جنگ به هیچ وجه از رسیدن به قدرت مطلقه، به زور مطلقه، به مالکیت مطلقه، به کنترل مطلقه و به سلطه مطلقه به هیچ وجه من الوجود کوتاهی نکنه. چرا که اساس و بنیان بقای هویتی و موجودیتی یک ملت در باورهای سازنده خودش هیچ چیزی جز جنگ نیست و شما برای اینکه بتونید در حیطه جنگ بقا داشته باشی، باید همیشه قدرت غالب و اینکه بتونید طرف مقابل رو مغلوب کنی داشته باشی. چرا که جنگ یک رابطه غالب و مغلوبی است. پیروزی و شکست یک رابطه غالب و مغلوبی است. پیروزی ها همواره در جنگ حرکت می کنند و شکست ها نیز همواره در جنگ حرکت می کنند. اما آن چیزی که بقای یک ملت رو در حیطه و ماهیت وجودی جنگ میتونه تداوم بده، اینه که اون اصل رو به طور یک ماهیت کیفی خودش قبول داشته باشه، نه اینکه لزوما بخواد بپذیره، بلکه این اصله. مثل نفس کشیدن. همینطور که نفس کشیدن احتیاجی به پذیرش نیست، جنگ هم احتیاج به پذیرش نیست. جنگ وجود داره. چون اگر جنگ وجود نداشته باشه، اون موقع باور و هویت و اعتقاد و ملیتی وجود نخواهد داشت. اینکه این سرزمین من، اون سرزمین تو، این پرچم من، اون پرچم تو، اینها همه جنگه و این اصل بنیانی ملت‌زاییه. پس برای اینکه بشه در حیطه جنگ بقا داشت، هزاران سال بقا داشت و اینکه حتی بقا را آنچنان ادامه داد که به جنگ‌های ستارگان رسید و ماورای جنگ‌های ستارگان رفت، باید همواره از قدرت دفاع و حمله برخوردار بود.
و اینه که ما در حیطه تاریخی خودمون حتی به عنوان یک ملت ایرانی باید همیشه به این اصل بپردازیم که ما نه ملت مهرورزی هستیم نه ملت صلح دوستی هستیم، چرا که هیچ ملتی نمیتونه در ملت سازی خودش مهرورز و صلح دوست باشه، چرا که نه صلحی وجود داره و نه مهری وجود داره. آن چیزی که اصل جنگه و در این حیطه هست که ما باید بتونیم قدرت بقا داشته باشیم و عمل بکنیم در این سیستم کیفیتی وجودی که لزوما عکس العمل‌ها را ناچارن موجب میشه و این عکس العمل‌ها همواره وجود خواهند داشت. شما در اون چه که هستی هرگز نمیتونی از جنگ خارج باشی. اگر به خودت به عنوان یک شخص، حتی به خودت به عنوان یک کسی که میخواد در خودش صلح و آرامش به وجود بیاره نگاه کنی، همه ابزاری که استفاده میشه که به صلح و آرامش برسی هیچ چیزی جز تحکیم و تداوم همون جنگ نیستن. حالا میخواد اعتقاد باشه، میخواد نمیدونم ادبیات باشه، میخواد موسیقی باشه، میخواد این باشه، اون ورزش باشه، فرق نمیکنه. همه اینها همواره به جنگ تداوم میدن، حتی اگر مدعی عشق و برابری و برادری و مهرورزی و صلح و آشتی و این چیزا باشن. نه، در اینجا بنیان به این برمیگرده که در تمامی این رابطه ها کدامین ترس ها حرکت میکنند، چه چیزی میخواهد به دست آورده شود و چه چیزی میخواهد که از دست داده نشود.